تا حالا شده حس کنید دارید یک فرصت خیلی خاص و فوق‌العاده رو از دست میدید؟ دوستاتون دارن در مورد یک ترند جدید صحبت میکنن و شما در موردش نمیدونید. دارن یه کاری میکنن، یه جایی میرن، یه چیزی میخرن یا یه جایی دارن سرمایه گذاری میکنن و شما فکر میکنید اگر اون کارو نکنید ازشون عقب میافتید. این همون فوموه. فومو یا fear of missing out یعنی ترس از دست دادن. ترس از دست دادن یک فرصت یا هر چیزی که فکر میکنید بقیه ازش بهره مندن. توی بازاریابی مارکتینگ هم میشه از تکنیک هایی برای ایجاد این حس توی مشتری استفاده کرد. میشه کاری کرد که خیلی زودتر از چیزی که فکرشو بکنید مشتری های جدید جذب کسب و کار شما بشن. این قسمت فوربو درباره فوموه. سلام، من رضا توکلی ام و مرسی که فوربو رو دنبال میکنید. من توی هر قسمت فوربو درباره یک موضوع جدید توی حوزه کسب و کار و بازاریابی صحبت میکنم. اگر دوست داشتید این نکات رو به صورت صوتی هم بشنوید، میتونید پادکست فوربو رو توی کست باکس و اسپاتیفای یا اپل پادکست پیدا کنید. اگر الان درباره فومو سرچ بکنید، کلی سایت و مقاله رو میبینید که دارن از دید روانشناختی به این قضیه نگاه میکنن. ولی شاید جالب باشه براتون که بدونید اولین بار این کلمه و این تعریف توسط یک استراتژیست بازاریابی مطرح شده. توی سال 1996 یعنی کمتر از 30 سال پیش، دن هرمان مقاله‌ای توی The Journal of Brand Management می‌نویسه و این موضوع رو مطرح میکنه. اون موقع تازه استفاده از موبایل و SMS و این چیزا داشت زیاد میشد و آدما خیلی زیاد سرگرمش شده بودن، طوری که همین الان با شبکه‌های اجتماعی درگیر هستن و درگیر هستیم در واقع. توی سالهای بعد با اومدن شبکه‌های اجتماعی و فیسبوک و توییتر و این چیزا بیشتر از قبل به فومو پرداخته شد و از زوایای مختلفی به این قضیه نگاه کردن. از دید روانشناختی مغز ما از 3 نظر نسبت به فومو واکنش نشون میده. اول نظریه خودتعیین‌گری یا سلف دیترمینیشن تئوری هست که میگه ما نیاز به روابط اجتماعی داریم، نیاز داریم که حتما عضوی از یک گروه باشیم. در عین حال نیاز به خودمختاری و کنترل روی خودمون هم داریم. دوست داریم فکر کنیم که به زندگیمون مسلط هستیم و فرصت‌های مهم زندگی رو از دست نمیدیم. این یه بخش دیگه مکانیزم‌های عصبی ما هستن که در برابر فومو تحریک میشن. تحقیقاتی که انجام شده نشون میده که فومو باعث فعال شدن سیستم پاداش مغز میشه. بخشایی مثل قشر پیشانی یا پریفرونتال کورتکس که توی تصمیم گیری نقش داره با فومو تحریک میشه. مغز ما وقتی که حس کنه داره چیزی رو از دست میده کورتیزول ترشح میکنه که باعث استرس میشه و مغز ما مجبور میشه که سریعتر تصمیم بگیره. بخش آخرم مربوط به نظریه مقایسه اجتماعی یا سوشال کامپریسن تئوری هست. لئون فستینگر روانشناس اجتماعی توی سال 1954 نظریه ای رو مطرح میکنه که توش به میل انسان به ارزیابی و بررسی توانایی‌های خودش و همینطور میل انسان به مقایسه نتیجه اون ارزیابی با بقیه انسان‌ها اشاره میکنه. فکر کنم یه ذره سخت گفتمش. خیلی سادهش اینه که آدما مدام خودشون رو با بقیه مقایسه میکنن. ممکنه بعضی وقتا با کسی که بهتر از خودشونه مقایسه بکنن و حس بدی نسبت به خودشون پیدا بکنن. ممکنه هم است که برعکس باشه، یعنی رو به پایین باشه این مقایسه و آدم‌ها خودشون رو با کسی که پایین‌تر مقایسه بکنن تا حس بهتری نسبت به خودشون داشته باشن. توی فومو هم این قضیه وجود داره. البته مدل مقایسه اجتماعی رو به بالاش بیشتر. به واسطه سوشال مدیا ما خیلی راحت تر میتونیم در معرض زندگی بقیه آدم‌ها قرار بگیریم و رفتار و کارهای خودمون رو با اونا مقایسه بکنیم. پس از 3 نظر خودتعیین‌گری، مکانیزم‌های عصبی و نظریه مقایسه اجتماعی، فومو داره روی در واقع بدن و مغز و رفتار ما آدم‌ها تاثیر میذاره که چند تا خروجی کاملا مشخص داره. تاثیر فومو روی زندگی ما ایناست: تصمیم گیری های سریع و عجولانه مثل خریدها و تصمیم های بدون برنامه، افزایش استرس و اضطراب که اثر جانبی همین رو میتونیم توی چک کردن مداوم گوشی و سوشال مدیا ببینیم، و کاهش رضایت از زندگی به صورت کلی. حالا تو این قسمت من میخوام از دید مارکتینگ و بازاریابی به این قضیه نگاه کنم و بیشتر از این توی موضوعات تخصصی روانشناسی و اجتماعی و این چیزاش وارد نمیشم. بریم ببینیم که توی دنیا کسب و کارها و آدمها چطوری دارن از این حس برای فروش بیشتر و بازاریابی خودشون استفاده میکنن. خب حالا که یک توضیح در مورد سازوکار فومو دادم، باید بگم که بازاریابی فومو بر پایه اینه که مخاطب هدف رو ترغیب بکنی تا کاری که میخوای رو سریع انجام بده.
قبل از اینکه ادامه بدم توی پرانتز بگم که توی قسمت‌های قبلی فوربو هم در مورد مخاطب هدف و بازار هدف و انواع مشتری صحبت کردم، هم در مورد اینکه محصول توی کسب و کار اینترنتی چیه و چه مدل‌هایی داره. به خاطر این میگم که من همین الان توی تعریف گفتم که باید مخاطب رو ترغیب کنی که هر کاری که می‌خوای رو انجام بده. این کار لزوماً خرید محصول فیزیکی نیست که همون اول به ذهن میاد، میتونه حالتهای مختلفی داشته باشه. خب برای اینکه بتونیم مخاطب کسب و کارمون رو ترغیب بکنیم توی هر مدل کسب و کاری میشه از یه حالت استفاده کرد، ولی به صورت کلی در مورد نمونه هایی که همین الان داره توسط کسب و کارهای مختلف انجام میشه میخوام توضیح بدم. تکنیک های فومو مارکتینگ توی 3 تا دسته‌بندی به صورت کلی قرار میگیرن: کمبود، اسکرسیتی، فوریت، ارجنسی و تایید اجتماعی یا سوشال پروف. تکنیک اول حس کم بود. تو این حالت با روش‌هایی میشه به مخاطب نشون داد که موجودی چیزی که قرار فروخته بشه کمه، داره تموم میشه. اگر الان نخره دیگه موجود ممکنه نباشه. مثلا توی فروشگاه اینترنتی ممکنه ببینیم که نوشته شده فقط 10 عدد باقی مونده، یا مثلا توی سایت‌های رزرو هتل اتاق نوشته میشه که مثلا فقط 2 تا اتاق باقی مونده. این اعلان لحظه‌ای و آنلاینی که روی سایت‌های فروشگاهی و رزرو قرار میگیره باعث ایجاد حس کمبود میشه. مخاطب کسب و کار ترغیب میشه که زودتر تصمیمش رو در مورد اون سرویس و محصول بگیره. پس در واقع موجودی محدود یکی از روش‌هایی که باعث ایجاد حس فومو میشه. پیش فروش کردن یک سری محصولات هم با هدف اینکه یک امتیاز ویژه به کسایی که پیش خرید دارن میکنن داده بشه هم میتونه باعث ایجاد فومو بشه. مثلا محصولی که قراره یک هفته دیگه عرضه بشه رو اگر ما بیایم برای تعداد محدودی از مشتری‌ها، مثلا 10 نفر 50 نفر، یک هدیه‌ای رو در نظر بگیریم در کنار اون محصول که فقط توی پیش فروش در دسترس باشه، مخاطب کسب و کار ممکنه که ترغیب بشه که به خاطر محدود بودن اون چیزی که دریافت میکنه اضافه خریدش رو زودتر انجام بده. آرتیست‌ها و خواننده‌ها و نویسنده‌ها برای فروش کتاب‌ها و آلبوم‌ها و کارهای هنری خودشون این کار رو انجام میدن. مثلا کتابی نوشتن یا آلبومی ضبط کردن که قراره منتشر بشه رو میان 1 ماه زودتر پیش فروش میکنن و میگن که اگر بیاید پیش خرید بکنید آلبوم رو یا کتاب رو به صورت امضا شده برای شما ارسال میشه. امضای خود آرتیست روی اثرش چیزی نیست که به راحتی بشه در واقع پیداش کرد و به دست بیاد، پس چیز کمیابیه، پس ایجاد باعث حس کمبود میشه، پس اون حس فوموی ما رو تحریک میکنه. سرویسایی که به صورت محدود خدماتشون رو ارائه میدن یا برای عضویت و استفاده دعوتنامه میخوان هم در واقع دارن همین کار رو انجام میدن. سرویسی مثل کلاب هاست، در واقع سوشال مدیای کلاب هاست وقتی که تازه اومده بود دقیقاً داشت با همین روش مخاطب جذب میکرد. همه دوست داشتن بدونن که اون تو چه خبره، ولی برای دسترسی نمیتونستن راحت برن عضو بشن، باید کسی از طریق دعوتنامه کاربر دیگه‌ای رو دعوت میکرد. دقیقاً توی همین دوران بود که کلمه فومو رو ما توی سوشال مدیا هم داشتیم زیاد میشنیدیم. تکنیک دوم حس فوریت. هر عاملی که بتونه مخاطب کسب و کار رو ترغیب بکنه که در یک بازه زمانی مشخص خریدش رو انجام بده توی دسته ایجاد حس فوریت قرار میگیره. ساده ترین حالتی که داره مربوط به این میشه که توی سایت‌های فروشگاهی تایمری برای ارائه پیشنهاد ویژه قرار میگیره. تایمری که از 1 ساعتی به بعد تخفیف روی محصول رو برمی‌داره، یا پیشنهاداتی ممکنه داده بشه که این تخفیف فقط تا پایان امروز فعاله و بعد تخفیفش برداشته میشه. یکی از کارهای جالبی که فروشگاه‌های اینترنتی انجام میدن اینه که یک لایو آپدیت از وضعیت اون محصول در صفحه محصول قرار میدن. مثلا اینکه 100 نفر در حال مشاهده این محصول هستن، یا اینکه 1 نفر اومد از فلان شهر محصول به سبد خریدش اضافه کرد، یا مثلا تا الان 80% موجودی این محصول توی پیشنهاد فروش ویژه در واقع فروش رفته. با این کار حس فوریت رو تحریک میکنن، کاری که باعث میشه مخاطب بخواد زودتر خریدش رو انجام بده. تکنیک سوم تایید اجتماعی. توی تعریف فومو به نظریه مقایسه اجتماعی اشاره کردم. توی فروش هم این اتفاق میفته، هم به صورت آنلاین توسط فروشنده و سایتی که داره فروش رو انجام میده، هم توسط خود مشتری‌ها به صورت دهان به دهان. توی سایت ها برای معرفی سرویس و محصولی که دارن ممکنه اون پایین نظراتی از بقیه آدم‌هایی که محصول رو خریدن یا از اون سرویس استفاده کردن رو هم ببینید. دیدن رضایت بقیه آدم‌ها از یه چیزی ممکنه باعث ترغیب شدن آدم‌ها برای استفاده از یک محصول بشه.
جدا از فروشگاه‌های اینترنتی عادی، کسایی که در واقع دوره‌ای، کارگاهی، چیزی هم برگزار میکنن ممکنه به صورت ویدیویی نظر بقیه شرکت کننده ها رو هم بیان توی سایت و سوشال مدیاشون بذارن. آدما پیش خودشون میگن این آدم رفته خرید کرده، دیده، شرکت کرده و راضی بوده، نکنه من که استفاده نکردم از اون سرویس نسبت به اون عقب بیافتم. به صورت کلی بازاریابی دهان به دهان هم یکی از اون چیزایی که باعث ایجاد حس فومو میشه. زمانی که دوست یا آشنای شما در مورد سرویس و محصول خوب صحبت بکنه، احتمالاً ترغیب میشید که از اون سرویس و خدمات استفاده بکنید. اما به عنوان کسب و کار ما کنترل مستقیمی روش نداریم و میتونیم از نظرات بقیه مشتری‌ها فقط در صفحه سایت و سوشال مدیای محصولمون استفاده کنیم. جدا از تکنیک‌ها و کارهایی که کسب و کارهای مختلف دارن انجام میدن، توی یک سری از کمپین‌های تبلیغاتی هم رد پای فومو رو میتونیم ببینیم. مثلا شرکت AT&T وقتی که میخواست سازی سرویس اینترنت 4G خودش رو معرفی بکنه، توی کمپین Don't Be Left Behind روی این تاکید داشت که اگر اینترنت 4G نداشته باشید، از دوستانتون دیرتر میتونید با خبر بشید. یا شرکت هاینکن که تولید کننده نوشیدنی‌های الکلی هست، توی کمپین سانرایز خودش برای تشویق به نوشیدن مسئولانه الکل روی این مانور داد که اگر زیاد الکل مصرف کنید، بهترین لحظه یک مهمونی رو از دست میدید. من کمتر توی اپیزودهای پادکست و یوتیوب در مورد کمپین‌های تبلیغاتی شرکت‌ها صحبت کردم. اگر دوست داشتید که در مورد کمپین‌های مختلف هم اپیزود داشته باشیم، حتما توی قسمت کامنت‌ها بهم بگید. اینم از فومو مارکتینگ و مرسی که تا انتهای این ویدیو رو دیدید.